شاید اونا بخوان قبل اینکه بمیری دست از زندگی کردن برداری، ولی خوبه تا وقتی که زنده ای واسه آرزوات بجنگی. تولدته 20 و چند شدی مرد، پیر مرد، دل خوش سیری چند. با روحیاتی که دارم الان میبینم بعید نیست تولدم و تو غار بگیرم. همیشه تو دفترم زبون زد بوده خنده هام، نمیدونم چمه خندیدن غریب است برام. اخیرا سکوتو به حرف ترجیح میدم، پی آرامشم از جمعتون ترخیص میشم. فقط میبینم حزمش برام سخت نیست، سیاد جای من باش، خیلی چیزا دستت میاد. یه چیزایی میگم به شاید بخوره به درد، بعدش بارم و میبندم میرم پی سال بعد. بهم ثابت شده تنهایی حرمت داره، چشم و همچشمی ریشه از نفرت داره. این که نسبت به خودت باشی یه آدم بهتر، این هنره نکه بکنی توی چشم ملت. بهترین اتفاق باید حال دل خوب باشه، یعنی خودتی که پیش خودت محبوب باشه. یاد گرفتم که هدفمو جار نزنم، تو عمل ثابت کنم هیچ وقت جا نزنم. یاد گرفتم که فریاد واسه مغز پوچه، اونی هم که ساکته به فکر کوچه. فهمیدم وقتی احترام میاره که کل روابطم با احتیاط دیواره. من یه اسم نیستم که بشه با پول غول بشه، پی قافیه نیستم تا یه کار جور بشه. رامو نشونت میدم مثل درس پس دادم، من تنم روز خوب گیبی خاطرات نامرد. میتونی مسیر رو ببینی با نور کلمات، یا ازش بوت بسازی برسی به صدمات. مثل یه پیرمرد پر از پند و نصیحتم، اینا چکیده سالهای اوج اذیتم. من نوید آرامشم تو دنیای سیاه، ازم بد نمیبینی با هم یه چند قدم بیا.